سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزش نتورک داریم در خدمتتونم. تو این ویدیو قراره در مورد روتر او اس و اینکه چجوری میتونیم اونو آپگرید کنیم صحبت کنیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اونو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. برای اینکه بتونیم روتر او اس رو آپگرید کنیم، قبلش باید با کانال‌های مختلفی که این سیستم عامل داره آشنا بشیم یا دسته‌های مختلفی که این سیستم عامل داره. یکی از اون دسته لانگ ترم هست و یکی دسته استیبل هستش. اگه نگاه کنید اینا ورژناش با هم دیگه فرق میکنه. اینا نسخه‌ای هستن که معمولا برای محیط پروداکشن مناسب تر هستن. باگ ندارن و یا البته نمیشه گفت باگ ندارن، یعنی باگ های کمتری دارن، خیلی از باگ هاش پیدا شده. لانگ ترم مسلما مناسب تر است و بعد گزینه بعدی استیبل هست. اما اگر شما دنبال فیچرهای جدیدی هستین که میکروتیک داره برای روتر او اس معرفی میکنه، میتونید نسخه های تستینگ و دیولپمنت رو تو محیط تستتون استفاده کنید. اما از این نسخه ها نباید تو محیط پروداکشن استفاده کرد، چون ممکنه باگ های زیادی داشته باشه و ایرادات زیادی داشته باشه. حالا اگر بخوایم روتر او اس رو آپگرید کنیم، دو تا حالت داره. یکی این که ما دسترسی به اینترنت داریم روی اون روترمون، یعنی اون روترمون اینترنت داره، و یا اینکه این روترمون اینترنت نداره. اگه روترمون اینترنت داشته باشه، کار ما یه مقداری راحت تره. کافیه ما بریم تو قسمت سیستم پکیجز از تو محیط وین باکس و یا وب پیک، توی اونجا روی دکمه چک فور آپدیتس کلیک کنیم. بعد از اینکه روی دکمه چک فور آپدیتس کلیک کنیم، میاد برای ما یک پنجره باز میشه که ما میتونیم کانالمون رو انتخاب کنیم. مثلا ما اگه دنبال نسخه استیبل هستیم، کانالمون رو استیبل انتخاب میکنیم. بعد اینکه کانالمون انتخاب کردیم، پایین میاد نشون میده، میگه که آقا ورژن که شما الان نصب دارین هست 6.47.1 تو این شکل و آخرین ورژنی که تو کانال استیبل وجود داره 6.48 هستش. حالا شما دو تا گزینه دارین، یا اینکه میتونین دانلودش کنین و یا اینکه دانلودن اینستال کنین. اگه دانلود کنین، این سیستم عامل نسخه جدید رو میره دانلود میکنه، اما روترتون ریبوت نمیشه و این سیستم عامل هم نصب نمیشه تا اینکه خودتون دستی برین روتر رو ریبوتش کنین، یعنی برین تو همون منوی سیستمز گزینه ریبوت رو انتخاب کنین. اگر گزینه دانلود ان اینستال رو انتخاب کنین، میره سیستم عامل دانلودش میکنه و ریبوت میکنه روترتون و سیستم عامل نسخه جدید رو هم نصب میکنه. فقط باید حواستون باشه که دانلود ان اینستال رو زمانی که شبکتون زیر بار هست استفاده نکنه. یا آزمایش داریم اینجا. ما تو این آزمایش از ما خواسته که روترمون رو به آخرین نسخه‌ای که توی لانگ ترم وجود داره آپگرید کنیم. بریم ما هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وین باکس به روترم وصل شدم. میرم قسمت سیستم پکیجز. لیست پکیج های مختلفی که روتر من داره رو اینجا لیست کرده. رو دکمه چک فور آپدیتس کلیک میکنم. از من خواسته بود که چنل لانگ ترم رو انتخاب کنم. چنل لانگ ترم رو که انتخاب کنم، میگه اینستالد ورژن شما 6.49.2 هست. لیتست ورژن توی چنل لانگ ترم 6.48.6، یعنی پایین تر از اونه. چون من قبلا از چنل استیبل رفته بودم 6.49.2 رو نصب کرده بودم. اگه نگاه کنین تو چنل استیبل الان 6.49.6 موجود هست. حالا من میام اینجا لانگ ترم رو انتخاب میکنم که این میشه 6.48.6، یعنی عملا یه جورایی برای من داره داونگرید اتفاق میفته به جایی که آپگرید اتفاق بیفته. میام روی دانلود ان اینستال کلیک میکنم. پایین شروع میکنه نوشته calculating download size، شروع میکنه دانلود کردن. حجم او اس میکروتیک هم خیلی کمه، کمتر از 20 مگا تقریبا برای این نسخه‌ای که من دارم. شروع میکنه دانلود کردن. یکم صبر کنیم تا دانلودش کامل بشه. چون ما گزینه دانلود ان اینستال رو انتخاب کردیم، بعد از اون شروع کرد ریبوت کردن. روتر رو ریبوت میکنه. تقریبا یه دقیقه شاید زمان ببره که روتر ریبوت بشه. یه بوق زد الان. من ویدیو رو پاز میکنم، دوباره برمیگردم. وقتی که روتر ریبوت شده باشه با هم دیگه نگاه کنیم ببینیم نسخه سیستم عامل ما چه نسخه‌ای هستش. خب من مجدد به روترم وصل شدم. الان اگه نگاه کنین، ما تو همون صفحه چک فور آپدیت هستیم. اینستال ورژن من شد 6.48.6، همون چنل لانگ ترم. لیتست ورژن هم 6.48.6 هست. پس چیزی که اون آزمایش از ما خواسته بود و با هم دیگه انجامش دادیم. حالا اگر ما بخوایم روتری رو آپگرید کنیم که این روتر دسترسی به اینترنت نداشته باشه، تو این حالت باید چیکار کنیم؟
ما اگر یه همچین روتری داشته باشیم باید نگاه کنیم ببینیم که معماری پردازنده اون روتر چی هستش. برای روترهای مختلف فرق میکنه، بعضیا میپ اس بی هستن، بعضیا آرم هستن، نسخه های مختلف باید دقت کنیم. حالا چجوری میتونیم اینو ببینیم؟ وقتی با وین باکس وصل میشیم به روترتون، اون قسمت بالا مینویسه، هم مدل روترتون رو مینویسه و هم که معماریش چی هست رو مینویسه. شما از این میتونین کمک بگیرین. بعد از اینکه معماری پردازنده روترتون رو مشخص کردین، دوباره میرین سایت میکروتیک تو قسمت دانلودش یا تو همون قسمت سافت‌ورش نگاه میکنین متناسب با اون معماری که روترتون داشت، میرین تو همون بخش. ما معماریمون برای این روتر مثلا بود میپ اس بی، میریم تو همون بخش و کانالی که مد نظرمون هست، مثلا اگر کانال استیبل رو بخوایم، میان تو کانال استیبل یکی از این دو تا پکیج رو میتونیم انتخاب کنیم، یا مین پکیج رو یا اکسترا پکیج. در مورد که این پکیج ها چه تفاوتی با هم دیگه میکنن با هم دیگه صحبت میکنیم بعداً. حالا اینو دانلودش کردیم، اگر مین پکیج رو دانلود کنیم فقط به ما یه فایل میده، اگه اکسترا پکیج رو دانلود کنیم به ما یه فایل زیپ میده که داخلش یه تعداد پکیج هست. کافیه ما این فایل ها رو اگر حالت اکسترا پکیج باشه همه رو درگ اند دراپ کنیم داخل وین باکس و بعد از اون روترمون رو ریبوت کنیم. اگر هم مین پکیج رو گرفته باشیم همون تگ فایلی که به ما داده رو درگ اند دراپ میکنیم داخل وین باکس و بعد از اون روترمون رو ریبوت میکنیم و روتر ما به این صورت آپگرید میشه. یه آزمایش داریم اینجا که از ما خواسته روترمون رو تو حالتی که دسترسی به اینترنت نداره و یا اینکه دسترسی داره ما میخوایم به صورت دستی خودمون آپدیتش کنیم، با آخرین نسخه استیبل آپگریدش کنیم. ما قبل از این روترمون رو با آخرین نسخه لانگ ترم آپگرید کرده بودیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. روی روتری که دسترسی به اینترنت نداره و میخوایم اون آپگرید کنیم، گفتیم اولین کار اینه که معماری پردازنده اون روتر رو پیدا کنیم. من اینجا به روترم وصل شدم، نگاه میکنم معماری پردازنده روتر من میپ اس بی هستش، داخل پرانتز اینجا نوشته شده. داخل سایت میکروتیک میرم تو قسمت سافت‌ور. تو قسمت سافت‌ور من OS نسخه 7 که هنوز خیلی شاید مناسب برای مولتی پروداکشن نباشه رو انتخاب نمی کنم فعلا. میام از تو قسمت روتر OS ورژن 6 نگاه میکنم، دنبال معماری خودم میگردم. اینجا نوشته میپ اس بی. میپ اس بی. حالا مین پکیج دارم، من اکسترا پکیج دارم. میام من چنل استیبل هم مد نظرم بود 649.6، پس میپ اس بی چنل استیبل. فعلا من فقط مین پکیج اینو دانلودش میکنم. یه فایل هست همونجور که داریم میبینید نزدیک 12 مگ، بیشتر حجمش هم نیستش. حالا من میرم به محلی که این فایل رو دانلود کردم. فایلی که دانلود کردم اینجا رو دسکتاپ من قرار گرفته. یه فایل هست با پسوند MPK که 11.8 مگابایت هستش. من از طریق وین باکس به روترم وصل شدم. این فایل رو میگیرم و درگ دراپ میکنم داخل روترم. این کاری که انجام بدم شروع میکنه کپی کردن این فایل داخل روترم. بعد از اینکه کپی کردن این فایل تموم شد، کافیه من برم تو قسمت سیستم. اگه نگاه کنین قبل از اینکه من سیستم رو ریبوت کنم، نسخه سیستم عامل من هستش 6.48.6 و انتظار دارم بعد از آپگرید کردن این بشه 6.49.6. میرم سیستم ریبوت، روی یس کلیک میکنم. روتر من ریبوت میشه و بعدش سیستم عامل نسخه جدید نصب میشه. تقریبا یه دقیقه زمان میبره. من ویدیو رو پاز میکنم و بعد یه دقیقه برمیگردم. روتر من ریبوت شد و من مجدد بهش وصل شدم. اگه الان من اینجا رو نگاه کنم نوشته نسخه روتر شما 6.49.6 هست. همچنین میتونم برم تو قسمت سیستم پکیجز، مجدد نگاه کنم نسخه من 6.49.6 هستش. این همیشه آپگرید کردن روتر OS زمانی که شما دسترسی به
اینترنت از روی روترتون ندارین. اگر دقت کرده باشین وقتی که توی وین باکس به قسمت سیستم پکیجز میریم یه سری پکیج های مختلف داریم، پکیج سیستم، روتینگ، پی پی پی، دی اچ سی پی. روتر اوس میاد از پکیج های مختلف استفاده میکنه تا فانکشنالیتی ها یا عملکردهای متفاوت رو توی پکیج های متفاوت قرار بده. پکیج سیستم اون پکیجی که اکثر چیزهای بیسیک روتر نیاز داره داخل اون هست و این پکیج رو حتما باید داشته باشید. پکیج روتینگ یه پکیجی که تو این روتینگ پروتکل‌ها رو داریم، مثل ریپ، بی جی پی، او اس پی اف. خاطرمون باشه یه چیزی مثل استاتیک روتینگ چون چیز خیلی بیسیکی هست تو پکیج سیستم قرار داره، نه تو پکیج روتینگ. و پکیج های مختلف دیگه که هر کدوم قابلیت های جدید رو به میکروتیک اضافه میکنن. حالا دونستن این که هر عملکرد داخل چه پکیجی وجود داره و یا اینکه هر پکیج به چه دردی میخوره چه فایده ای داره. شما ممکنه یک سری از پکیج ها رو نیاز نداشته باشین. مثلا شما ممکنه تو شبکه‌تون اصلا از MPLS استفاده نکنید و یا اینکه IP ورژن 6 رو نداشته باشین و یا اینکه مالتیکست رو نداشته باشین. تو این حالت بهتره پکیج هایی که ازشون استفاده نمی‌کنید رو آن اینستال کنین و یا اینکه حداقل دیزیبلشون کنین. وقتی که پکیج رو دیزیبل می‌کنین روی روترتون وجود داره اما اون قابلیت رو شما غیر فعال کردین، اما وقتی که آن اینستالش می‌کنین اون پکیج رو کلا از روی روترتون حذفش می‌کنین. برای اینکه بتونیم یه پکیج رو دیزیبل کنیم و یا آن اینستال کنیم کافیه بریم توی همون پنجره سیستم پکیجز تا لیست پکیج ها رو برای ما بیاره. اون پکیج رو انتخاب میکنیم و اون پکیج رو اگه خواستیم میتونیم با استفاده از دکمه دیزیبل و یا آن اینستال دیزیبلش کنیم و یا اینکه آن اینستالش کنیم. یه آزمایش داریم ما اینجا که از ما خواسته پکیج IP ورژن 6 رو دیزیبل کنیم و پکیج مالتیکست رو آن اینستالش کنیم. فقط نکته‌ای که اینجا وجود داره رو من بگم خدمتتون اینه که بعد از اینکه شما روی دیزیبل کلیک کردین و یا روی آن اینستال کلیک کردین اینها اعمال نمیشه تا زمانی که شما یک دفعه روتر رو ریبوت کنید. بریم با همدیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من میام به روترم وصل میشم. آزمایش از من خواسته بود که پکیج IP ورژن 6 رو دیزیبلش کنم، پکیج مالتیکست رو هم آن اینستال کنم. نگاه میکنم پکیج IP ورژن 6 اصلا دیزیبل هستش و من اصلا پکیج مالتیکست ندارم. پکیج مالتیکست جز اون پکیجایی که احتمالاً داخل اکسترا پکیج وجود داره و ما اینجا نداریم. ما میایم آزمایش یه جور دیگه انجام بدیم. نگاه میکنیم من اینجا IP دارم اما منوی IP ورژن 6 ندارم چون IPv6 من دیزیبل هست. من میام این دفعه اینو انیبلش میکنم. اگه نگاه کنین اینجا نوشته scheduled for enable، یعنی بعد از اینکه ریبوتش کنین این انیبل میشه. همین الان بلافاصله انیبل نمیشه. یه پکیج اینجا من دارم به اسم LTE. میام پکیج LTE رو آن اینستال کلیک میکنم. برای این مینویسه scheduled for uninstall. پس من انتظار دارم بعد از اینکه روترم رو ریبوت کردم IP ورژن 6 پکیجش برای من فعال شده باشه، انیبل شده باشه و اینجا گزینه IP ورژن 6 رو داشته باشم، پکیج LTE هم کلا آن اینستال شده باشه. من میرم توی سیستم ریبوت. یه مقداری زمان میبره، تقریبا همون 1 دقیقه. من ویدیو رو مجدد پاز میکنم، بعد 1 دقیقه برمیگردم خدمتتون. روتر ما ریبوت شد. حالا برمیگردیم توی قسمت سیستم پکیجز. نگاه میکنیم میبینیم پکیج IP ورژن 6 فعال شده. اینجا برای من یه منو اومده IP ورژن 6 تنظیمات که مربوط به IP ورژن 6 هست. یه پکیج LTE هم داشتم که دیگه الان وجود نداره و آن اینستال شده. فقط نکته‌ای که وجود داره وقتی که شما یه فایل مین پکیج رو دانلود میکنین که یک باندل هست اصطلاحاً، نگاه کنین داخل روتر OS میبسپی اینا همه زیر مجموعه اینن، یکم ایندنتیشن داره، تو رفتگی داره. تک تک اینها رو میتونین دیزیبل کنین اما چون اینها باندل هستن آن اینستال نمیتونین بکنین. اما اگر شما اکسترا پکیج رو نصب کرده باشین هر کدوم از اینها رو هم خواستین میتونین آن اینستالش کنین تو اون حالت. یه اشاره کوتاهی هم کردیم، گفتیم برای هر معماری CPU، هر معماری پردازنده ما 2 مدل پکیج داریم، یه مین پکیج داریم، یه اکسترا پکیجز داریم که توی اکسترا یه سری فانکشنالیتی بیشتری رو به ما میده. حالا بعدا بیشتر آشنا میشیم که این اکسترا پکیجز چه چیزهای بیشتری رو داره. یه مشکلی که ممکنه براتون پیش بیاد این هست که بعد از آپگرید کردن روترتون یه سری مشکلات تو شبکه‌تون پیش میاد و شما تصمیم میگیرین که برگردین به همون نسخه قبلی.
برای اینکه این کارو بکنین کافیه شما برین فایل نسخه قدیمی تر رو دانلودش کنین. بعد از اینکه فایل رو دانلود کردین، شبیه حالتی که آپگرید می‌کردین، اینو درگ اند دراپ کنین، بذارین داخل روترتون. بعد برین تو قسمت سیستم پکیجز و از اونجا دکمه داونگرید رو روش کلیک کنین. بعد از اینکه روی دکمه داونگرید کلیک کنین، روتر ریبوت میشه و به همون نسخه قبلی شما برمیگرده. یه آزمایش اینجا ما داریم که از ما خواسته روترمون رو به نسخه لانگ ترم که آخرین نسخه لانگ ترم داونگریدش کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. ما اگر دوباره به روترمون برگردیم میبینیم که نسخه ما هستش 649.6. من دوباره میام داخل سایت میکروتیک، قسمت روتر او اس ورژن 6 توی قسمت سافت‌ور که میتونستم دانلود انجام بدم، روتر او اس ورژن 6. معماری من میپ اس بی بود. این دفعه میام گفتیم از چنل لانگ ترم میخوایم دانلود کنیم، اکسترا پکیج رو دانلود میکنم. من این پکیج رو قبلا دانلود کردم. اینجا روی دسکتاپم بود. یه فایل زیپ به من داد. این فایل زیپ رو من اومدم اکسترکت کردم داخل یه فولدری که این فولدر رو الان اینجا باز کردم. شما لیست یه تعداد پکیج رو داریم میبینین که پکیج هاش اینجا نسبت به نسخه مین پکیج بیشتر هستش. این دفعه خواستیم اکسترا پکیج رو روی روترمون داشته باشیم. همه اینها رو انتخاب میکنم، درگ دراپ میکنم روی روترم. شروع میکنه کپی کردن تمام این پکیج ها روی روترمون. اگه نگاه کنین گفتیم که نسخه ما اینجا 649.6 بود و آخرین ورژنی که توی چنل لانگ ترم داشتیم 648.6 هست و عملا ما داریم داونگرید رو انجام میدیم. صبر میکنیم کپی کردن اینا تمام بشه. بعد از اینکه کپی کردن این فایل ها تمام شد، اگه نگاه کنین تمام این فایل ها رفتن توی منوی فایل، یعنی پنجره فایل به من اینجا نمایش داده میشن همه اون پکیج ها. من اینا رو اینجا دارم. دوباره میرم تو همون قسمت پکیجام که از طریق سیستم پکیجز بهش دسترسی داشتم. این دفعه میام روی دکمه داونگرید کلیک میکنم. میگه مطمئنین روترتون میخواد ریبوت بشه؟ میگم آره. روترم ریبوت میشه. تقریبا یه دقیقه طول میکشه. من ویدیو رو پاز میکنم، دوباره برمیگردم خدمتتون. روتر من ریبوت شد. الان که نگاه میکنم ورژن روتر او اس من دوباره شده 648.6 و من تونستم روتر او اس خودم رو داونگرید کنم. یه قسمت دیگه ای که نرم افزاری هست و توی روتر بورد ها وجود داره و اونو شما میتونین آپگریدش کنین، روتر بوت هست یا بهش بوت لودر هم میگن. این چیزیه که شبیه بایوس عمل میکنه، یعنی میاد اون پردازش های اولیه مربوط به بوت رو انجام میده و بعد کنترل رو میده دست سیستم عامل. توی بایوس که توی پی سی ها داریم، این سیستم عامل میتونه ویندوز باشه و یا لینوکس باشه. توی اینجا اون سیستم عامل روتر او اس هستش. توی روتر بورد ما دو تا بوت لودر یا چیزی که شبیه بایوس هست داریم. یه مین داریم و یه بکاپ. اون بوت لودر مین رو ما میتونیم آپدیتش کنیم، یعنی قابل آپدیت شدنه، اما بوت لودر بکاپ رو ما نمیتونیم آپدیت کنیم. با این حال اگر بخوایم از بوت لودر بکاپ استفاده کنیم، این امکان رو داریم که بوت لودر بکاپ رو وارد مدارش کنیم. برای اینکه بتونیم این روتر بوت یا بوت لودر رو آپدیت کنیم، از داخل سیستم گزینه روتر بورد رو انتخاب میکنیم. توی اونجا یه پنجره برای ما باز میشه و روی دکمه آپگرید کلیک میکنیم. اگر بخوایم از بوت لودر بکاپ استفاده کنیم، ببینیم راه حلش چیه، چطوری میتونیم بوت لودر بکاپ رو وارد مدار کنیم. برای این کار دوباره میریم داخل سیستم روتر بورد، اونجا روی دکمه ستینگ کلیک میکنیم. یه پنجره دیگه برای ما باز میشه. توی پنجره جدید یه گزینه داریم به اسم فورس بکاپ بوتر. اگه تیک این گزینه رو بزنین و اوکی کنین، دفعه بعد که روتر رو ریبوت کنین از بوت لودر بکاپ به جای بوت لودر مین استفاده میشه و دفعات بعدی هم همینطور. یعنی کلا شما دارین از بوت لودر بکاپتون استفاده میکنین تا موقعی که بیاین تیک این گزینه رو برش دارین. یه آزمایش داریم. از ما خواسته که بوت لودر سیستممون رو آپگرید کنیم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من دوباره با وینباکس به روترم وصل میشم. میام از منوی سیستم روتر بورد رو انتخاب میکنم. اینجا به من گفته که کارنت فیرمویر من 649.2 هست
و آپگرید فیرمور من 6.48.6 هست. چون من اینو داونگرید کردم، فیرمور منم عملا اینجا یه جورایی میشه گفت داره داونگرید میشه به جایی که آپگرید بشه. همچنان اما گزینه‌اش آپگرید هست. حالا من روی آپگرید کلیک میکنم، میگه واقعا میخوای این آپگرید کنی؟ میگم آره. یه پیام برای من اومد که گفت این آپگرید شد، روترتون ریبوت کنین تا اون تغییرات اعمال بشه. من میام توی سیستم ریبوت، روترمو ریبوت میکنم. یه دقیقه زمان میبره تا روترم برگرده. من ویدیو رو پاز میکنم، دوباره میرسم خدمتتون. دوباره من به روترم وصل میشم. این بار اگه برم چک کنم میبینم که کارنت فیرمورم با آپگرید فیرمورم هر دوتا 6.48.6 هستن. پس من اینطوری تونستم بوتلودر روترمو آپگرید کنم. در واقع ما اینجا داونگرید انجام دادیم براش. خیلی ممنونم از شما که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.